نمایندگان محترم، دوستان گرامی، در دومین روز گرد همایی ایران آزاد با یکدیگر هستیم و از اینجا میشنوند ما رو به ویژه مردم ایران و یاران شورشگر، همونها که هر روز حماسه می‌آفرینند. این گرد همایی از کوران دسیسه و تبانی‌های بیت خامنه‌ای قد برافراشته و نشان حقیقت بزرگ زمانه رو بر خودش داره. این حقیقت که آخوندها البته که به هر تقلایی دست میزنند اما دیگه نمیتونن خط خودشون رو پیش ببرن و بر کرسی قدرت باقی بمونن. این حقیقت که سرنگونی آخوندها در دسترسه و این حقیقت که مردم و مقاومت ایران پیروز میشوند و در این تردیدی نیست. آری، ولایت فقیه که شر مجسم برای خلقهای منطقه و هیولای تروریسم و جنگ افروزی علیه تمام جهان است، سرنگونیش مثل تیری است که تاریخ آن را شلیک کرده و هیچ قدرتی نمیتواند مانع آن شود. دیروز مشارکت و تلاش عظیم یاران مقاومت، اشرف نشانها، مجاهدین، اعضای شورای ملی مقاومت و حامیان این جنبش، نمایندگان پارلمان‌های مختلف دنیا، همچنین شخصیت‌های سیاسی در برپایی گرد همایی ایران آزاد و تظاهرات همزمان با اون جهانی رو به ستایش عزم مردم و مقاومت ایران برای آزادی در میهنشون و صلح در منطقه و جهان واداشت. این کارزار از مانعها و دیوارهای بلند و قطور عبور کرد و توانست توطئه‌ها و کارشکنی‌های رژیم آخوندی و همدستان مماشاتگرشون رو مغلوب خودش کنه. این یک نمایش پرشکوه حقانیت و اعتبار و مشروعیت و قدرت این مقاومته. سربلندتر از همیشه، آماده تر از همیشه و مصممتر از همیشه. من دیروز هم شاهد صحنه‌های بی‌نظیر از مرکز پاریس تا تجمع‌های مختلف ایرانیان آزاده و اشرف نشان‌ها بودم و هم اوج احساسات برانگیخته هموطنانمون از داخل ایران که در پیام‌های متعدد به دستم می‌رسید رو شاهد بودم. درود بر همه شورشگران و زحمتکشان مقاومت و انقلاب دموکراتیک مردم ایران. میدونم که از کار فشرده این مدت که دیروز به بار نشست خسته اید همتون، اما بسیار جنگاورتر و حاضر آماده بر همه شما که امروز باز هم در کار رزم و پیکاری در هر کجا که هستید درود میفرستم. امروز استبداد دینی در تنگنای یک فهرست طولانی از شکست‌ها و بنبست‌هاست. از اقتصاد فروپاشیده تا منازعات درون حکومت، ریزش جریانوار در سپاه و بسیج و پرونده اتمی. اما فراتر از همه اینها، کابوس شب و روز رژیم شط خروشان انقلاب است که در قیام‌های پی در پی رژیم را در هم می‌پیچد. انقلاب در اعتلای جایگزین دموکراتیک
در سازمان یافتگی جوانان شورشگر، در ضربات کانونهای شورشی به مراکز فرماندهی سپاه پاسداران و استمرار بخشیدن به قیام خلق خودش رو نشون میده. حالا به وضعیت خامنه‌ای و رژیمش نگاه کنیم. تنها اهرم و تکیهگاه رژیم ولایت فقیه سرکوبه، اما در سرکوب هم به بنبست رسیده. بعد از قیام و تکان عظیم دی ماه سال 96، در قیام آبان سال 98 دست کم 1500 جوان و نوجوان رو قتل عام کرد. اما این کشتار آتش قیام ها رو بالاتر برد و حقانیت راه حل انقلابی رو اثبات کرد. رژیم آخوندی با سپر قرار دادن بیش از 550,000 تن از هموطنانمون در کرونا، یعنی قربانیان عظیم این بلای عظیم، تونست 2 سال رو پشت سر بذاره. اما در نیمه سال 1401 قیام ها دوباره سر برداشت. این بار رژیم دست کم 750 نفر رو کشت و بیش از 30,000 نفر رو دستگیر کرد و حالا به موج اعدام ها رو آورده که خشم عمومی رو دامن میزنه. سالهای سال خامنه‌ای میگفت اگر در عراق و سوریه و لبنان و یمن نجنگه، باید در تهران و اصفهان سنگربندی کنه. اما حالا هرچه هم در کشورهای منطقه جنایت و دخالت و برای خودش عمق استراتژیک به تراشه، دیگه فایده‌ای نداره، زیرا در قیام‌ها خط مقدم جنگ به حوالی بیت خودش منتقل شده و باید منتظر روز نهایی باشد. خامنه‌ای راه نجات رژیمش رو در یک پایی کردن و انقباض این رژیم دید و اون رو گام دوم انقلاب نامید. مجلس ارتجاع رو به وحوش وابسته به بیت خودش اختصاص داد و ریاست جمهوری رو به یک جلاد قتل عام سپرد. اما پروژه منقبض کردن رژیم شکست خورد. کابینه و وزارتخانه ها و صنعت و بانک ها و بازار ارز در هیچ دوره‌ای به اندازه 2 سال اخیر پریشان و متزلزل نبوده. سرانجام رژیم حاکم بسیار تقلا کرد که سرنوشت و بقای خودش رو با بمب اتمی گره بزنه. اما این پروژه از روز اول با افشای سری ترین سایت های اتمی توسط مجاهدین گورزاد شد. البته باز هم رژیم تمام تلاش خودش رو میکنه، ولی نمیتونه صورت مسئله سرنگونی رو از روی تابلوی ایران پاک کنه. بنابراین با وجود 2 تریلیون دلار هزینه و ضرر، اون هم از جیب مردم ایران، اگر خامنه‌ای نه یک بمب که 100 بمب اتمی هم بسازد، حریف جوانان شورشگر قیام نیست. آنها که فریاد میزنند خامنه‌ای ضحاک میکشیمت زیر خاک. سه هفته پیش خامنه‌ای ادعا می‌کرد که اصلاً
ساخت بمب اتمی رو ضد دینی و ضد اسلامی میدونه. در ادبیات ایران زمین به این میگن مژدگانی که گربه شد عابد و زاهد و مسلمانا. از یاد نبریم که خرازی وزیر خارجه آخوند خاتمی هم در برابر خبرنگاران به رابین کوک وزیر خارجه انگلیس قول داد که فتوا در مورد سلمان رشدی اجرا نخواهد شد. اما رژیم هرگز از اون دست بر نداشت. مقاومت ایران از قبل اعلام کرده که هر قولی که رژیم در مورد صرف نظر کردن از سلاح اتمی بده پوچ و نامعتبره، به این دلیل که اون رو ضامن بقای فاشیسم دینی میدونه. حالا به اونها میگوییم هرچه میخواهید برای مقابله با قیامها و مقابله با جایگزین دموکراتیک به دولت‌های مماشاتگر دخیل ببندید یا بروید زرادخانه‌های موشکی و پهپادی را چند برابر کنید و هرچه میخواهید بمب بسازید، اما در مقابل بزرگترین و قدرتمندترین سلاح امروز جهان در بنبست و بیچاره هستید. این سلاح قیام مردم به پا خواسته است که برای سرنگونی ولایت فقیه خیز برداشته و قطعاً آن را محقق می کنند. مجاهدین 50 و چند سال پیش از شما برادران عرب و فلسطینی آموختند که اذا شعب یوما اراد الحیات فلا بد ان یستجیب القدر ولا بد لللیل ان ینجلی ولا بد للقید ان ینکسر. وقتی ملتی مثل ملت ایران این چنین پا در جاده مقاومت و حیات میگذارد و فدیه و فدا میکند، بر سرنوشت است که پاسخ دهد، بر شب است که پایان پذیرد و بر زنجیرهاست که از هم بگسلد. دوستان گرامی، خامنه‌ای بمب و موشک و اون چرا که عمق استراتژیک در منطقه نامیده برای این میخواد که خودش رو در برابر بزرگترین و مهلکترین تهدید رژیمش حفظ کنه. این حقیقت رو خمینی دجال با غریزه ضد انقلابی خودش از روز اول فهمیده بود. بی جهت نبود که در واکنش به سخنرانی مسعود در میتینگ بزرگ امجدیه خمینی در 4 تیر سال 59 گفت دشمن ما نه در آمریکا، نه در شوروی و نه در کردستان، بلکه در همین جا در مقابل چشمهای ما در همین تهرانه. منافقین یعنی مجاهدین که با اسلام و قرآن و نهج البلاغه به جنگ ما اومدن. امروز هم بالاترین مقام‌ها و نهادهای رژیم از دست مجاهدین به عنوان بزرگترین تهدید
حکومتشون خواب راحت ندارن. هفته پیش رئیس مجلس ارتجاع ورود نیروهای پلیس به اشرف 3 رو اوج قدرت رژیم توصیف کرد. سخنگویان رژیم به طور رسمی میگن ما در هیچ ملاقاتی با سفرا یا هیئت‌های کشورهای اروپایی نیست که به قضیه مجاهدین نپردازیم. روزنامه ایران وابسته به رئیسی ابراز امیدواری کرد که رژیم شبکه داخلی مجاهدین رو زیر ضرب ببرد، زیرا رهبری عوامل میدانی و مجازی در قیام از جمله نتایج همکاری مرتبطین داخلی با مجاهدین بوده است. و در اسناد درونی وزارت خارجه رژیم تصریح شده که مجاهدین دارای اتحاد و تشکیلات منسجمند، توان اطلاعاتی بسیار زیادی دارند، با تشکیل کانونهای شورشی به دنبال براندازی هستند و تنها سازمانی هستند که برای آلترناتیو بودن برنامه دارند. در همین روزها امام جمعه های خامنه‌ای به روشنی گفتند که در ملاقات‌های پشت پرده اخیر رژیم با مقام‌های آمریکا و اروپا موضوع مذاکره سازمان مجاهدین بوده. در اساس اونچه که آخوندها در همین ملاقات‌های پشت پرده گفتند، دولت فرانسه تظاهرات مقاومت ایران رو در پاریس به دلایل ژئوپلیتیک لغو کرد. این مقاومتیه که تظاهراتش در فاصله هزاران کیلومتری ایران موقعیت ژئوپلیتیک آخوندها رو به هم میزنه. البته راست میگن، شما موقعیت ژئوپلیتیک رژیم رو به هم میزنید. دوستان گرامی، رژیم ولایت فقیه چند شکست اساسی در عرصه‌های مختلف استراتژیک، سیاسی و ایدئولوژیک از مجاهدین و مقاومت ایران متحمل شده که در اینجا به اون اشاره مختصری میکنم. اول اینکه مجاهدین با در هم شکستن توطئه‌ها و ضربات متعدد به رژیم به این موفقیت دست یافتند که در داخل و خارج ایران جنبش سازمان یافته برای سرنگونی رژیم رو حفظ کرده و ارتقا بدهند. دوم اینکه به رغم مماشات دولت‌های غرب با فاشیسم دینی و تلاش‌های حیرت انگیز و فوق تصور برای سرهمبندی کردن آلترناتیوهای قلابی، اکثریت عظیم نمایندگان منتخب مردم در آمریکا و اروپا از جمله فرانسه و انگلستان از خواست مردم ایران برای یک جمهوری دموکراتیک حمایت کردند. اونها همچنین به پشتیبانی از طرح 10 ماده‌ای مقاومت ایران برخاستند. و سوم اینکه مجاهدین با پرچمداری اسلام دموکراتیک به خصوص در امر برابری زن و مرد آنتیتز ارتجاع دینی شدند و رژیم حاکم رو از نظر ایدئولوژیک شکست دادند. نزدیک به 14 است که زنان در تمام سطوح این جنبش مسئولیت‌های رهبری کننده و اداره امور رو با تجارب بسیار گرانبها و البته خونبار بر عهده دارند و همراه اونها نسلی از مردان هستند که این برابری و هژمونی رو با طیب خاطر پذیرفته و در عمل اثبات کردند.
در شورای مرکزی سازمان مجاهدین 1000 زن مجاهده پیشتاز هستند که از زندانهای رژیم تا صحنه‌های نبرد و عبور از انواع سختی‌ها و آزمایش‌ها سرفراز بیرون اومدند. در مبارزه با خمینی و رژیمش 10,000 زن مجاهد شهید یا زندانی و شکنجه شدند. بله، با چنین سابقه و پشتوانه و تاریخچه است که امروز دختران و زنان شورشگر با شجاعت حد اکثر فرماندهی صحنه‌های نبرد با دژخیمان رو به دست میگیرند. زنانی که اراده کرده اند بزرگترین دیکتاتوری دینی تاریخ رو به زیر بکشند و راستی چه سرمایه‌ای ارزشمندتر و مؤثرتر و کارآمدتر از این برای کسب آزادی و تضمین دموکراسی و برابری. به همین دلیل رژیم و پاسدارانش سراپا از این مقاومت و این زنان پیشتاز وحشت دارند. در هر کجا از شهرها و خیابانهای ایران تا اشرف 3 و تا سراسر جهان. سه عامل مهمی که برشمردم مهمترین علل رو آوردن آخوندها به دولت‌های غربی برای محدودسازی مقاومت ایرانی. اما مقاومتی که ریشه‌هاش در اعماق جامعه ایرانه، مقاومتی که از 4 دهه ضربه و توطئه و شیطانسازی سرفراز بیرون اومده، باز هم تقلای حقیرانه رژیم رو در هم میپیچه و در هم میشکنه. و چنان که مسعود گفته، نه شورای ملی مقاومت و نه سازمان مجاهدین خلق ایران پدیده های بیریشه یا خودرو نبوده، بلکه به گونه‌ای ضروری و قانونمند از عمق مبارزات و تاریخ میهن ما سر برکشیده و وارث راستین اصیلترین سنن مبارزاتی خلق ما در عالیترین مدار تکاملی امروز هستند. دقیقاً در همین نقطه حتمیت فوق‌العاده شکوهمند و حقیقت تابان و درخشان دیگری بشارت داده می شود و آن حتمیت سرنگونی رژیم آخوندی و حقیقت اجتناب ناپذیر پیروزی و رهایی مردم ایران است. مسئول رهبر ماست، پیروزی از آن ماست. پیروزی از آن ماست. اجازه بدین خطاب به همه کشورهای اسلامی و همه مسلمانان از هر مذهب و مرامی بگویم هرچند مردم ایران قربانی اول این نظام منحوس ولایت فقیه بوده اند، اما این رژیم بدترین دشمن اسلام و مسلمانان است. بنیادگرایی و تروریسم تحت نام اسلام، چه شیعه و چه سنی، یا تماماً توسط این رژیم هدایت و تأمین می شود یا از آن سرچشمه می گیرد. قربانی اول سیاست مماشات با این رژیم البته که مردم ایران هستند، اما خسارات فاجعه بار این سیاست دامن همه مردم و کشورهای منطقه و برادران و خواهران عرب و مسلمان ما را گرفته است. در حضور شما نمایندگان و منتخبان
مردم از سراسر جهان، از اینجا همه کشورهای خاورمیانه، همه کشورهای اسلامی و همه مسلمانان را به همبستگی و همراهی با مردم ایران در یک جبهه متحد در برابر نظام ولایت فقیه و بنیادگرایی تحت نام اسلام فرا می‌خوانم. در اینجا میخوام از حضور هیئت برادرانمون از سازمان خبات کردستان ایران به ریاست کاک بابا تشکر کنم که در همبستگی و همپیمانی با این شورا و این مقاومت در این سالیان جلوی این رژیم علیه تمام توطئه های اونها ایستادند و این چنین سرفرازند. درود بر همه شما. درود بر شما. هموطنان عزیز، سده 14 دوران یکتازی شاه و شیخ و ضبط انقلاب‌ها و جنبش‌های مظلوم ایران به سر رسید. 100 سال سلطنت و ولایت با آن همه جنایت بس است و حالا سده 15 به نام نامی مردم ایران، به نام جمهوری و انقلاب دموکراتیک ایران رقم خورده است و نوید بخش آزادی برای مردم و صلح و امنیت برای منطقه و جهان است. پیروز باد انقلاب دموکراتیک مردم ایران.